رسیدیم به معرفی آخرین منو، یعنی منو فایل. نیو به معنی ایجاد یک فایل جدیده. حالا شما میتونید طول و عرضهای یک فایل جدید رو مشخص بکنید، رزولوشنش رو تعیین بکنید، اینکه حالت چه کالر مودی رو داشته باشه که قبلا راجع به اینا صحبت کردیم که معمولا از RGB و CMYK ما کار میکنید، بک‌گراندش وایت باشه یا ترانسپرنت باشه، بلک باشه یا هر موضوع دیگه‌ای، و پروفایل کالر هم که بعداً میتونیم تغییر بدیم. در واقع میشه گفت تمامی این اطلاعات رو ما بعداً هم میتونیم تغییر بدیم، ولی اینجا موقع ایجاد یک فایل که نامش هم مشخص میکنیم میتونیم تعیین بکنیم و نیاز نباشه بعدا اون رو تغییر بدیم. و یا اینکه از پریست های آماده استفاده کنیم. به عنوان مثال اگر سایز فیلم و ویدیو رو بخوایم، خب فیلم ها و ویدیوهای مختلف اینجا سایزشون وجود داره. اگه تحت وب بخواید سایزها اینجا وجود داره و غیره. به هر حال شما میتونید اوکی بکنید. به عنوان مثال من الان با بک‌گراند وایت این کارو دارم میکنم. مثلا اگه من میخوام مشکی بکنم میتونم از فیل استفاده بکنم که بگم مثلا بلک بشه، یا فیل به معنی رنگ یک دسته، پترن باشه یا گری باشه، هر موضوع دیگه‌ای. به هر حال اینا قابل تغییر هستن. خب اوپن، باز کردن فایل مشخص. ما میتونیم یک رندر رو مثلا اوپن بکنیم دیگه. حالا هر موضوعی میتونه باشه، منتها باید فرمت هایی باشه که فتوشاپ ساپورت بکنه. اگر فرمت هایی باشه که به سادگی فتوشاپ نتونه اونها رو وارد بکنیم، میتونیم اینجا از ایمپورت استفاده بکنیم. براوز این بریج، نرم افزار ادوبی بریج یک نرم افزار جداگانه هست و کارش هم مدیریت تصاویر و عکس‌های روی هارد شماست. به این صورت که مثلا اونها رو میتونید درجه بندی بکنید بر اساس تاریخ، بر اساس حالا قوانین کپی رایت یا هر موضوع دیگه‌ای که باشه، میتونید اونها رو امتیاز بدید و داخل هاردتون باشه. در واقع مدیریت تصاویر و بیشتر برای عکاس‌ها که تصاویر خیلی زیادی دارن مناسبه. برای کاربرهای معمولی که عکس‌هاشون خیلی کمه، حالا چه رندر باشه چه تصاویری که خودشون میگیرن، نیازی به اون برنامه مدیریت نیست. اگر خواستید میتونید اون رو نصب بکنید و عکس رو اوپن بکنید از طریق این گزینه از داخل برنامه ادوبی بریج. اوپن از زمانی استفاده میشه که فتوشاپ نتونه تشخیص بده فرمت فایل دقیقاً چیه. البته خیلی کم پیش میاد یه همچین حالتی به وجود بیاد. مثلا شما تصویری رو از اینترنت دانلود میکنید و وقتی وارد فتوشاپ میکنید به صورت عادی اوپن نمیشه. به خاطر این میاد اوپن از رو میزنید و مثلا بر اساس حالا فرمت خاصی که اینجا وجود داره یک کدوم از اینا رو باید تست کنید تا اون فایل تشخیص داده بشه فرمتش دقیقاً چیه. ولی 99% فایل ها رو به سادگی فتوشاپ میتونه بشناسه. اوپن از اسمارت آبجکت مشخصه، اوپن میکنه تصویر رو بر اساس یک اسمارت آبجکت، از همون اول تبدیل میشه به یک اسمارت آبجکت که حالا ما میتونیم اوپن معمولی بکنیم و بعد حالا تکثیر که میکنیم که همیشه من پیشنهاد میکنم از لایه اصلیتون یه تکثیر بکنید و بعد مثلا کانورت تو اسمارت آبجکت بکنید. کلوز اون تب رو میبنده، کلوز آل تمام تب ها رو میبنده، کلوز اند گو تو بریج میبنده و میره داخل نرم افزار ادوبی بریج. زمانی که میخواید سویچ بکنید بین این دوتا نرم افزار میتونید از این استفاده بکنید که باز هم نیازی به همچین گزینه ای نیست. شما میتونید یکی نرم افزار هم اوپن داشته باشید، مشروط به اینکه رم زیادی داشته باشید. سیو که ذخیره سازی همون فایل روی همون سند هست و سیو از با فرمت دیگه اون رو ما سیو میکنیم. میتونیم فرمتش رو اینجا اوپن کرده باشیم تصویر رو و سیو از بکنیم به عنوان یک فرمت دیگه. چک این یک فضای تحت وب به اسم ادوبی درایو که اگر اون رو داشته باشید، البته وقتی شما نسخه اورجینال و خریداری شده لایسنس واقعی خود شرکت ادوبی رو داشته باشید، میتونید چک این بکنید و اونجا روی یک پروژه چند نفر بتونن کار بکنن و این فایلتون تو اون فضای وب سیو میشه و هر کسی از هر جای دنیایی که هستش میتونه کار رو روی اون فایل ادامه بده و چک اوت میکنید و میتونه از اون هم خارج بشید. به هر حال استفاده نمیشه، نباید اجازه دسترسی فتوشاپ رو ما به اینترنت بدیم. سیو فور وب ذخیره سازی میتونیم میکنیم بر اساس سبک سازی که مناسب برای وبسایت هاست. به این صورت که ما دقیقا میتونیم اینجا فرمت ها رو مشخص بکنیم.
اینکه کوالیتی رو چه مقدار کاهش بدیم و سایز رو تغییر بدیم یا نه. اینجا هم میگه که با مودم حالا دایلاب اینقدر سرعت داره و ما میتونیم اون رو تغییر بدیم با مودم های مختلف، ببینیم اون عکس چقدر زمان میبره تا لود بشه. بیشتر طراح وب از این استفاده میکنن برای اینکه مشخص بشه حجم عکسشون چقدره و توی سایت سریعتر لود بشه و بعد دان رو کلیک میکنیم. جنریت هم برای ساخت ایمیج استه. شما تصاویر زیادی دارید، روی یک پروژه دارید کار میکنید، هر کدوم از جاهای مختلفی از هاردتون انتخاب کردید، میتونید asset رو یعنی یک فولدر رو روی هاردتون مشخص بکنید و تمام فایل هایی که روش دارید کار میکنید روی اون فولدر ریخته بشه. ریورت هم که بارها باش کار کردیم، F12 شما هر کاری رو روی پروژه که انجام بدید، البته اینو بذارم من پاک کنم، با زدن دکمه F12 یا ریورت میتونید اون رو ریست بکنید. الان من چون زدم دیگه برگشت به حالت اولیه و خاموش شد. Place Embedded، اگه من کلیک بکنم و تصویر رو قبلش باز کرده باشیم، یک عکس جدید رو انتخاب بکنم، اون عکس رو در قالب یک لایه جدید داخل اون تصویر قبلیمون میذاره که خب میتونیم به صورت دستی هم ما درگ اند دراپ بکنیم، بگیریم بکشیم و بنوازیم تصویر رو اینجا این کار رو انجام بدیم. پلیس لینک، شما میتونید عکسی رو که وارد میکنید در قالب، اگه من اینتر رو بزنم یا تایید رو بزنم میبینیم لینکه، یعنی اگر این فایل توی نرم افزار دیگه مثلا ادوبی ایلاستریتور هم داره کار میشه به هم وصل هستن و این تغییراتی که اینجا ما میدیم مستقیم توی اون نرم افزار هم اعمال میشه. اگر دقت بکنید تصویر امبدد به صورت اسمارت آبجکت و لینک هم که به صورت یک زنجیره. پکیج هم که باز مربوط میشه به تصاویر گروهی که وارد بکنیم، مثل همین کاری که ما این دوتا رو وارد کردیم از طریق ادوبی بریج. ایمپورت وارد کردن و اکسپورت خروجی کار هست، خروجی که از طریق سیو از انجام نمیشه ما میتونیم اکسپورت بکنیم مثلا به ادوبی ایلاستریتور یا رندر بگیریم از اون ویدیویی که داریم کار میکنیم، یا کالر لوکاپ تیبل که قبلا اینجا راجبش ما توضیح دادیم. کالر لوکاپ ها رو ما میتونیم خودمون به صورت دستی بسازیم و بیایم اکسپورتش بکنیم، سیو بگیریم. شیر آن بیهانس باز هم فضای تحت وبی هست که میتونیم تصاویر رو روی اون شیر بکنید که باز هم من پیشنهاد میکنم استفاده نکنید، چون اولا که باید اکانت داشته باشید، دوم که نباید اجازه بدید فتوشاپ به اینترنت وصل بشه. اتومیت میشه گفت تقریبا مهمترین بخش این منوی فایل اتومیت و اسکریپت. اتومیت برای کارهای مثلا بچ گروهی هستن، کارهایی که روی فایل های زیادی ما بخوایم انجام بدیم. به عنوان مثال اگر ما بچ رو بزنیم ما میتونیم که یک اکشن رو مشخص بکنیم، حالا اکشنی که لود کردیم خودمون ساختیم و یا از اینترنت گرفتیم یا برای دیفالت خود فتوشاپ هست رو انتخاب میکنیم و فولدر رو مشخص میکنیم و روی اوکی که بزنیم روی تمامی عکس های داخل اون فولدر این اکشن اعمال میشه. دیگه نیاز نیست دونه دونه اوپن بکنیم و دونه دونه اکشن رو ما بخوایم استفاده بکنیم. PDF presentation بحث اینه که ما میتونیم فایل هایی رو که داریم، لایه هایی که داریم، عکس هایی که داریم رو به صورت PDF در بیاریم و حالا تایتل داشته باشه و یه سری اطلاعاتی که ما میتونیم اونجا بذاریم راجع به حالا قانون کپی رایتش که رعایت بشه یا نه و اطلاعاتی که می‌نویسیم سایز فونتشون و این موضوعات چی باشه، اینا مشخص هست و وقتی سیو بگیریم به این حالت میتونه باشه که اتو پلی باشه، بعد از هر 5 ثانیه صفحاتش عوض بشه، یه جورایی مثل حالت فلش میمونه اون PDF. میتونید سیو بکنید و تمام گزینه‌ها مشخص هستن و میتونید خیلی سریع تستشون بکنید. دراپلت خب حالا کمتر استفاده میشه، ما میتونیم خودمون اکشنی رو که ساختیم با فرمت اگزه سیو بکنیم و هر عکسی رو که روی اون فایل اگزه، فایل اجرایی بکشیم این اکشن روش اعمال بشه که خب چه بهتر آدم بیاد توی همین فتوشاپ با این گزینه‌ها کار بکنه. گزینه مهمی که اینجا وجود داره خب این فیت ایمیج که در خصوص سایز عکس چیز خاصی نیست. لنز کارکشن جهت اصلاح دیستورشنی که توسط لنز توی عکسی که گرفتیم با موبایل، حالا میتونه باشه یا با دوربین عکاسی باشه، یک ایرادی که مثلا حالت مقعر یا محدب ایجاد میکنه توی عکس رو ما میتونیم کارکت بکنیم، اصلاح بکنیم اون ایراد لنز رو. مرج تو HDR به این صورتی که
یه سری از تصاویرها به اسم HDR که های داینامیک رنج هستن به این مفهوم هستن که جزئیات توی اون عکس ها بالاست، یعنی جزئیات رو توی همه بخش های عکس میبینید، چه مناطقی که پر نوره چه مناطقی که کم نوره. در حالت عادی شما وقتی عکس رو میگیرید، مثلا حالا فضا خیلی روشن باشه و یا خیلی تاریک باشه، با عنوان مثال اگه من خیلی روشن بکنم الان جزئیات اینجا خیلی خوب دیده میشه چون تو مناطق تاریک بود و روشن‌تر شدن. حالا اگر من این رو تیره بکنم، جزئیات اینجا مثلا این ابرها خیلی خوب دیده میشه در حالی که در حالت عادی دیده نمیشد، ولی وقتی به این حالت در میاد دیگه اینجا ما جزئیاتی رو نداریم. برای ساخت تصاویر HDR در واقع میان از چندین تا عکس با میزان شاتر اسپید مختلف میگیرن که یکی از تصاویر خیلی روشن، یکی دیگه حالت عادی و دیگری خیلی تیره هست و وقتی شما بیاید اونها رو به صورت گروهی مرجشون بکنید، یعنی اوپنشون بکنید، حالا یا فایل‌ها رو دونه دونه انتخاب بکنید یا فولدرشون رو انتخاب میکنید، عکس‌ها اینجا میان. اون موقع متوجه میشه که یک عکس خیلی روشنه یکی خیلی تاریک، تمامی اونها رو میتونید ببینید و اوکی که بکنید به صورت اتوماتیک وار جزئیات توی مناطقی که شادو بودن و روشن‌تر شدن توسط شاتر اسپید دیده میشه و مناطقی هم که خیلی روشن بودن رو تاریک کرده، چرا که میاد از مناطقی که توی هر عکس هستن استفاده میکنه و اونها رو روی هم میچینه به صورت لایه به لایه اینجا روی هم قرار میگیرن و جزئیات رو دیگه توی همه جای عکس میبینیم. البته یه سری تنظیمات هم داره که خیلی ساده هستن، میزان حالا روشن‌تر کردن اون لایه‌ای که خیلی تیره است یا بالعکس. من چون متاسفانه الان ندارم فایلی رو بهتون نشون بدم، فقط به همین توضیح بسنده کردم، ولی خب میتونید یه جستجوی ساده بکنید ببینید به چه صورت هست. کار بسیار ساده ای رو انجام میده. فوتو مرج هم که قبلا من توضیح دادم در خصوص ساخت تصاویر پانوراما هستن، تصاویری که از عکس‌های خیلی زیادی تشکیل شدن و دونه دونه اونها رو میتونیم حالا یا بر اساس فایل یا بر اساس فولدر ایمپورت بکنیم و اوکی بکنیم، اونها روی هم قرار میگیرن و اون تصویر واید رو برای ما میسازن. در واقع یه جوری مثل همین الاین ها کار میکنه. اگر من اینجا چند تا لایه داشته باشم، مثلا این لایه ها رو من انتخاب میکنم توی ابزار موو که باشه، اول جلسه این اوتو الاین رو من توضیح دادم که میزنیم میتونیم این لایه ها رو روی هم قرار بدیم و مرجشون بکنیم و توی ادیت هم که همون اوتو الاین رو باز ما داریم و قبلا راجع به این موضوع توضیح دادم. در واقع کاری هم که فوتو مرج میکنه به همین صورت هست. اسکریپت ها فقط 2 تا گزینش میشه گفت مهم هست، البته اونقدر هم مهم نیست. مثلا شما میتونید اگر فولدر دیکام رو دیدید توی دوربینای عکاسیتون یا موبایلتون، وقتی عکسی رو میگیرید داخل یه فولدری به اسم دیکام سیو میشه که اونها رو میتونید لود بکنید، فایل ها رو بیارید اکسپورت بکنید لایه‌ای رو به یک فایل، مثلا حالا با فرمت PSD که با همون سیو از و اینا هم این کارا رو میشه انجام داد و نیازی نیست بیام از اینجا استفاده کنیم. در واقع معروف ترین و پرکاربردترین بخش اینجا توی اسکرید ایمیج پروسسور هست که ما میتونیم به صورت گروهی تصاویری رو از یک فولدر انتخاب بکنیم و یک فولدر دیگه ای رو مشخص بکنیم روی سیستم برفرض مثلا دسکتاپ، بگیم تمامی عکس های داخل اون فولدر سورس رو حالا با فرمت مثلا PSD یا با فرمت JPEG با کوالیتی مثلا 8 یا 12 یا هر موضوعی که خودتون میخواید سیو بگیره و حتی همه رو به یک سایزی که اینجا میتونید مشخص بکنید تبدیل بکنه و غیره. حالا اکشنی هم بخواید روش اعمال بشه یا نه و بعد ران رو بزنید. به جای اینکه حالا دونه دونه عکس ها رو من بیام اینجا موقعی که انتخاب شدم میام سیو بخوام بکنم، وقتی میخوام سیو بکنم حالا از من کوالیتی رو دونه دونه هی بپرسه، کوالیتی 12 باشه 5 باشه که این کوالیتی ها هم مشخصه، لو مدیوم حالا یا ماکسیموم که میتونید مشخص بکنید. بعد کار رو ساده میکنید، تمامی محتویات یک فولدر رو با یک کلیک میایید انجام میدید. فایل اینفورمیشن در باره فایل چه زمانی ساخته شده، توسط چه کسی اون عکس گرفته شده، حالا کلماتی کلیدی داره، کپی رایت داره، سایت خاصی رو داره، توی اینجا میتونید وارد بکنید و این عکس رو که شیر میکنید همه چیزش مشخص باشه. یه کپی از پرینت بگیره و یا پرینت رو بگیره که حالا بحث پرینت رو بعد ما
باز میکنیم توی بحث شیت بندی در معماری. حالا آموزش فتوشاپ شامل بخش‌های مختلفی میشه. شیت بندی هستش، کار با المنت هایی که توسط ویری ما خروجی میگیریم هست، کالر کارکشن و کالر منیجینگ وجود داره و تکنیک های فیلترینگ و غیره که راجع به اونها توضیح میدیم. یکی از مباحثش شیت بندی و نحوه خروجی و چاپه که میایم راجع به اینا توضیح میدیم. ولی علی ای حال شما میتونید خیلی راحت یک پرینت رو بزنید و پرینت رو انجام بدید، خیلی ساده. و این هم دکمه اگزیت که بحث خروجی کار. خیلی خوب دوستان، امیدوارم این دوره خوبی بوده باشه برای شما. میدونم خیلی چیزا رو خصوصا توی منوها، چون ما اینجا تماما معرفی کردیم ابزارهایی که یعنی به این صورت ما جارو کردیم، در واقع از این سمت شروع کردیم اومدیم و به همون نقطه اول رسیدیم. منوها در حد معرفی کفایت میکردن و اصل کار فتوشاپ توی این بخشه و یک کمیش هم توی این بخشه و توی فیلترها کارهای زیادی رو هم ما انجام میدیم توی منوهایی که وجود داره. ما بقیه کارها رو شما با زدن شورتکی ها میتونید خیلی سریع بهشون دسترسی داشته باشید و دیگه نیازی نباشه اصلا داخل منوها برید. من توی این دوره سعی کردم منوها رو بیشتر معرفی بکنم، ببینیم چیکار میکنن. کاربرد این ابزارها رو خوب یاد گرفتیم، و انشالله توی دوره‌های پیشرفته تر به صورت کاربردی و عملی با همه اینها کار میکنیم و کاملا ملموس میشه و درکشون میکنیم و اونجا دیگه نمیایم تازه ابزار رو بگیم چی هست، معرفیش بگیم، از کجا باید اون رو بیاریم. خیلی سریع توی پروژه هر جایی از پروژه که احتیاج بشه فلان ابزار ما استفاده کنیم، سریع میریم اونجا و اون رو عملی میبینیم حالا دقیقاً داره چه کاری رو انجام میده و اینطوری خیلی درکش برای شما راحت تره. اگر انتقادی، پیشنهادی، هر موضوعی هست حتما با سایت ما مکاتبه کنید. خیلی خوشحال میشیم که انشالله توی مجموعه بعدی هم در خدمتتون باشیم. موفق باشید. خدا نگهدار.